جنگی ترین مپ جی تی ای. توی این مپ فقط و فقط جنگ و هیچ رحم و منطقی پشت نیست. بنابراین هر وسیله‌ای که شده بردارید، مثل کامیون، تانک یا حتی هلیکوپتر نظامی، و به سمت دشمن حرکت کنید. بنابراین یاد داره ما اینجا داریم زحمت میکشیم و میدونید که رو لایک و ساباتون خیلی حساب باز کرد. پس الان وقتشه که بریم تو کارش. تانکس من. همین کارا رو میکنید 21 9 دیگه. اون دو تا رقابت میکنم ما نگاه. یا اول فهم نه همی من رد شدم ماما. بیا من اومدم بالا. دشمن کثافت. الان کجایی؟ کثافت بی شرف. یا مردم مردونه بزنید. بیا اول فصل. این تانک خودمونه. خب یارم مرد. اول فصل. فهمیدی چی شد؟ طرف بوم دستش بود. ماشین باید بیا. این چی پیدا کردم؟ بریم زیر کنیم همه رو. یو اول فصل رد کردی داری کجا میری؟ اوه خیلی تون میراجی. اون دشمنه. دشمنه؟ آره بزن. بزن یا اول فصل که صحبت الله جان بمیر. مرد موتور. موتور گیره تو این دیدم. کجا رفت؟ نزن رفیقای ما رو. ای بمیر دیگه. مردی. چی زد منو؟ باید بگیم هی برو what are you doing؟ باید تئا رو حذف کنیم ده بذاریم. شدیم اوکی let go. اوه شت من مردم دوباره. من چرا همش میمیرم؟ ماشین زره اینو بچه دردی میخورد. راننده هم برد. هی ما میریم با ماشین بقیه رو زیر کنیم. من مردم. چون یکی رو زدم. بذار من یه بار بیام تو بعد منو بکنی. فرار کن. اوه نو یو ابل. من برگشتم به جبهه جنگ. من با افتخار مردم. هر کی که دیم داره تیر میزنه نگاه. من نشون بدم. نه شما متاسفانه نمیتونی. پیما الان اوکیش کنم نگاه. پشت اون چی؟ پشت هیدشو زدی؟ باری کلا من مردم ولی من اینجا به شهادت رسیدم. اصلا اون به رگبار اونور صدا تیر میاد. صدا تیر داریم از این من. این داره راجع بازی میشه. نه یارو روانی بود. ماشین رو ببینید چه ماشینی. من دوباره سوار ماشین مرگ شدم. سپر باز کرده جلوش. نمیخوای بری؟ برو دیگه. اوکی ماده خیانت هستید. بمیر. نفهمید. نفهمید. آره اصلا من تیر زدم. آندره کارامونو بکشم. کش بده بابا. یارمونو زدم. دو تا یارمونو زدم. فرار what the fuck. کباب شدم. اوکی ماشین فرود بیا دیگه.
ما با بدترین راه رفتم با هلیکوپتر، خب این الان میمیره. ای خاک تو سرت کنن.